داستان نهم، بچه‌های ایران. نام دیگر داستان، تک درخت دو. ایرج از اروپا آمده بود چند وقت بماند و همه را ببیند و برگردد. میخواست از همه چیزهایی که دوست دارد فیلم بگیرد و با خود ببرد که هم خودش ببیند و هم بچه‌هایش ببینند. بچه‌هایش توی فرانسه زندگی می‌کردند. زنش هم آنجایی بود. ایرج دوربین فیلمبرداری ویدیویی داشت. روزها برش می داشت و راه می افتاد توی شهر و از همه چیز فیلم می گرفت. از بازار و خیابان و کوچه پس کوچه ها، جاهای تاریخی و چیزهای امروزی، از آدمهای قدیمی، از پدر و خاله و عمه و خواهر و شوهر و بچه هایش، از معلم مدرسه کودکی هایش و بقال محله و رفتگر و آداب و رسوم مردم، از همه چیز و از همه کس فیلم می گرفت. از پدر فیلم می گرفت که به بچه هایش، نوه های پیرمرد نشان دهد و برای خودش هم یادگاری بماند. تا هر وقت دلش تنگ شد بنشیند و نگاهش کند. کارهای پیرمرد جالب بود. همه کارهایش جالب بود. خرید کردنش، چانه زدنش و رفتنش به باغچه، نشست و برخاست با دوستان همسن و سالش و پارک رفتنش و شعر گفتن و شعر خواندن، تقدیم کتابهایش به این و آن. پدر از دست ایرج و دوربینش کلافه شده بود. فکر میکرد همه جا چشم فضول و نامحرمی نگاهش میکند. هر کار میخواست بکند، هر جا میخواست برود، هر وقت میخواست بخوابد، چیزی بخورد، با کسی دعوا کند، با کسی خوشوبش کند، با خودش حرف بزند، برای خودش آواز بخواند، شعر بخواند، شعر بگوید، گریه کند، فکر کند و توی خودش باشد. خیال میکرد دوربین ایرج دارد از او فیلم میگیرد. ایرج، حق نداری از زندگی خصوصی من عکس و فیلم بگیری. این همه چیزها و آدمهای دیدنی هست. برو از آنها فیلم بگیر. پدر، من شما را دوست دارم. دلم میخواهد زندگیتان را روی نوار فیلم جاودانه کنم. دلم میخواهد آنجا توی غربت وقتی به یاد شما میافتم، وقتی از کار روزانه، زندگی روزانه خسته میشوم، شما را ببینم. این شهر و مردمش و شما مثل آینه‌ای هستید که میتوانم گذشته خودم را در آن ببینم. میتوانم شما را به زن و بچه هایم، نوه هاتان نشان دهم. آنها هم شما را دوست دارند. شما زندگیتان را بکنید. هیچ نگران نباشید که من چه موقع از شما فیلم میگیرم. فرض کنید دوربینی در کار نیست. هیچ چشم مزاحمی شما را نمیپاید. نمیخواهم تو کارم فضول داشته باشم. چرا دیروز پشت سر من راه افتادی و وقتی من با آن میوه فروش بی انصاف که میوه گندیده را توی پاکت میریخت دعوا کردم از من فیلم گرفتی؟ چرا وقتی توی پارک سرم را روی عصا گذاشته بودم و یاد مادرت بودم و از درد کمر گریه میکردم ازم فیلم گرفتی؟ چرا وقتی از دستشویی بیرون آمدم و دلم کار نکرده بود و اوقاتم تلخ بود از صورتم فیلم گرفتی؟ دارید اغراق میکنید. من بیشتر این چیزهایی که شما میگویید نگرفتم. فکر کرده اید گرفتم. مگر شما متوجه شدید که بله متوجه شدم که تو با آن دوربین فضولت هر غلطی که من کردم فیلم گرفتی و میگیری. دیگر کم کم دارم از تو دوربینت میترسم. ولم کن. عیب ندارد پدر. شما زندگی شرم‌آوری ندارید که وقتی روی فیلم ضبط شد خجالت بکشید. زندگی من شرم‌آور نیست. وقتی تو کوچکترین کار مرا، احساس مرا روی فیلم ثبت میکنی، آدم حس میکند مال خودش نیست، راحت نیست، چشم فضولی دارد او را همه جا میپاید. چرا تو پری روز وقتی توی بانک حقوق بازنشستگیم را میگرفتم و آنها را 10 بار شمردم فیلم گرفتی؟ چرا وقتی پولهایم را توی ساق جورابم قایم کردم فیلم گرفتی؟ چرا وقتی سوار اتوبوس شدم فیلم گرفتی؟ میخواهی این فیلم ها را کجا ببری که نشان بدهی؟ نوه های من آنور دنیا، عروس غریبه من، به زندگی و کاروبار من بخندد. ازت دلخورم.
ازت نمیگذرم. کاش نفرستاده بودمت به آنجا که حالا از آنور دنیا راه بیفتی و بیایی ریز به ریز از زندگی من و خواهرت فخری و بچه هایش و مردم شهرت فیلم بگیری و برای زن و بچه ها و دوستهات که نمیدانم کی هستند سوغات ببری. شاید هم میخواهی آن را توی سینما یا تلویزیون نشان بدهی. حیف آن همه زحمت که به پای تو کشیدم. چقدر انتظار کشیدم که بیایی. بسیار خوب. اگر از فیلم گرفتن ناراحت هستید، من از شما فیلم نمیگیرم. بعد از سالها نیامدم که شما را ناراحت کنم. چند بار این را گفتی، ولی باز هم کار خودت را کردی. پدر نشست روی صندلی زیر درخت حیاط خانه قدیمی و حق حق گریه کرد. پدر، خودتان را ناراحت نکنید. حالا سوغاتی ها اینجوری شده. مگر وقتی آمدم توی فرودگاه نگفتی چرا نوه هایم را بیتا و بابک را نیاوردی؟ چرا زنت را نیاوردی که ببینمشان؟ یادتان هست که فیلم زندگیشان را شب روی نوار ویدیو برایتان گذاشتم و شما را بردم آن دورها؟ توی خانه ام 2 ساعت با بیتا و بابک و ماری بودید؟ با شما حرف زدند، سلام کردند. گفتند پدر بزرگ دستتان را میبوسیم، گرچه لهجه داشتند. دیدید که چقدر ساده از صبحانه خوردن بچه ها، حتی از بگو مگوی مادرشان با آنها فیلم گرفتم و نشانتان دادم؟ گرچه شما زبانشان را نمیفهمیدید، ولی دیدید که دعوا میکنند. چرا ما باید از زندگی کردن خودمان فیلم نداشته باشیم؟ دوست ندارم همه چیزم را فیلم کنی. چرا وقتی توی پارک برای دوستام میرقصیدم فیلم گرفتی؟ چرا وقتی خواهرت با شوهرش سر پول جنگ و دعوا میکرد ازشان فیلم گرفتی؟ نکن ایرج، نکن. بگذار راحت باشیم. با زندگی خصوصی بچه ها چه کار داری؟ چرا وقتی علی رضا رفته بود نان بخرد و توی صف نانوایی بود از او فیلم گرفتی؟ چرا از مدرسه و کلاسشان فیلم گرفتی؟ میخواهی بروی آنجا و به بچه هایت بگویی که زندگی بچه های عمتان را ببینید و خدا را شکر کنید که در ناز و نعمت زندگی میکنید؟ من میخواهم بچه هایم را با زندگی در اینجا آشنا کنم. چرا نمیآوریشان اینجا؟ نمیآوری که توی هوای اینجا نفس بکشند، با مردم اینجا، با قوم و خویش‌ها رفت و آمد کنند، فارسیشان خوب شود؟ نمیتوانم پدر، نمیتوانم به آنها زور بگویم. نمی آیند. بزرگتر که شدند حتما می آیند. مادرشان نمیگذارد بیایند؟ ایرج سر تکان داد که یعنی بله و بعد گفت زندگی بچه هایم را در آنجا و تنهاییشان را برای شما و بچه های خواهرم نشان دادم. من و ماری صبح بچه ها را میگذاریم مهد کودک و دبستان و عصر می آیند خانه. از کودکستان و مدرسهشان فیلم گرفتم که نشان دادم. از مادر بزرگشان که همسن شماست و با سگش زندگی می کند فیلم گرفتم. حتی از بچه هایم که موشی توی قفس دارند و دلخوشیشان به آن است فیلم گرفتم. نگرفتم؟ چند شب پیش نشانتان دادم. میان فیلم خوابتان برد. پدر بلند شد و رفت توی اتاق و در را به روی خودش بست. علیرضا که داشت از پنجره اتاقش پنهانی از جر و بحث بابا بزرگ و داییش فیلم می‌گرفت دوربینش را خاموش کرد. بابا بزرگ از سوراخ کلید نگاه کرد. خیالش راحت شد که کسی ازش فیلم نمیگیرد. پرده اتاق را کشید. لباسهایش را درآورد. رفت جلوی آینه، دستی به سیبیل‌های پرپشتش کشید. به خودش گفت بعد از 70 سال خوب ماندی. و یادش آمد که شاید ایرج ازش دلخور شده. بچه بعد از آن همه سال بلند شده آمده که مرا ببیند، رنجاندمش. همه اش 2 روز دیگر مهمان من است. می رود پیش زن و بچهش. وای بچه هایش. دلم می خواهد با آنها حرف بزنم. سر و صورتش را صفا داد. کت و شلوار سرمه‌ایش را پوشید. همون که زنش می گفت وقتی این کت و شلوار را می پوشی خیلی شیک می شوی. توی آینه خودش را دید. بعد به عکس خودش و زنش که بچگی ایرج و فخری را بغل کرده بودند نگاه کرد.
لبخند تلخی زد و رفت بیرون. رفت پشت در اتاقی که ایرج خوابیده بود. ایرج بلند شو پسرم. بیا از من فیلم بگیر. برای بچه هایت ببر. ایرج دوربینش را برداشت و بابا بزرگ صندلی را گذاشت لب باغچه زیر درخت. رویش نشست. اینجوری خوب است فیلم بگیری، نه اینکه در آن حالتها. حالا بچه ها اینجوری پدر بزرگشان را میبینند و کیف میکنند. به آنها گفتی که پدر بزرگشان بهترین شاعر شهر است؟ حاضرید پدر؟ فیلم میگیرم. بگو. پدر با دوربین حرف زد. سلام بچه های خوبم، بچه های خوشگلم، بچه های گلم که آن سر دنیا زندگی می کنید و دارید بزرگ می شوید. من شما را دوست دارم. خیلی ممنون که فارسی یاد گرفتید و به زبان فارسی با من حرف زدید. به من سلام کرده اید. سلام به روی ماهتان. بیتا و بابک صورت ماهتان را می بوسم. سرتان را بیاورید جلو. لپتان را بگیرید طرف من تا شما را ببوسم. آهان به به چه مزه‌ای دارد. بچه های نازنین یادتان نرود که شما ایرانی هستید. انشالله بزرگتر که شدید میایید اینجا به ایران پیش ما. اگر من هم نبودم مهم نیست. مهم این است که بیایید ایران. اینجا عمتان هست. بچه های عمتان هم هستند. همه بچه ها هستند که وقتی شما را ببینند خوشحال می شوند. همه دنیا بچه های خوبی دارد. شما هم در آنجا دوستان خوبی دارید. بچه های ایران هم خوبند. سرتان را بیاورید جلو. چشمهایتان را ببندید. حالا دهانتان را باز کنید. بابا بزرگ از جیبش دانه‌ای نقل درآورد. دستش را جلو برد و با خیال انگار که بیتا و بابک جلویش نشستند و دهانشان را باز کردند، نقل‌ها را گذاشت توی دهان بچه‌ها. نقل‌ها توی هوا ول شدند و افتادند توی باغچه. یکیشان افتاد توی قنچه گل محمدی، اما پیرمرد توی خیال میدید که بچه‌ها دارند نقل می‌خورند. ملچ و ملوچ می‌کنند. شیرینی نقل‌ها آب دهانشان را راه انداخته. پدر سرش را برگرداند. صورتش را با کف دستهایش گرفت که دوربین اشکهایش را نگیرد. خاموش کن دوربین را. حالا بگیر. زد زیر خنده. از آن خنده های بلند و شاداب که این آخری ها کمتر کسی دیده بود. بخندید بچه ها. بخندید بیتا و بابک. فارسی که بلدید. پدرتان گفت فارسی خوب میفهمید ولی بلد نیستید خوب حرف بزنید. راستی؟ سلام ماری. عروس گلم. حالت چطور است؟ بچه ها را بردار و بیا ایران. نمیگذاریم بهتان بد بگذرد. لقمه نان و آبگوشتی داریم با هم میخوریم. شوهرت گفت تو هم کمی فارسی بلد شده ای. بیا این نقل هم مال تو. دهانت را باز کن. آهان. نقلی گذاشت دهان ماری. ایرج سر دوربین را کشاند بالا. درخت قاب تصویر را پر کرده بود.